جز پلیس بچه چی داره اون عقب خب ما یه کار میتونیم بکنیم قبل از اینکه را بیفتیم جانم پایم ببین این عدد یادت باشه خانم سلامت اینا تا بیان تو بازار باشن اینا کلی طول میکشه مال ما موتور اون بیرونه یه کلاه اضافه پیدا شده بیا چی داره اون عقب جلو زوزه میکشه واسه خودش اشکال نداره که برم تو بچه من نمیدونم اوکیه؟ اوکی من دارم میام چیکار کنم؟ خود بزن رو چک ما بزنم رو چک؟ آره میخوام هول بدم بندازم آقا خب بزن این میاد عقب دیگه مگه جکه عقب نمیاد نوکرم آقا به چرخه سلام وای نوکرم ها؟ نه ازدنی سلام کردم رفت ببخشید من معذرت میخوام ببخشید نمیدونستم شرمنده همینجوری رفتم اون ته یه لحظه ببینم چه خبره آره بریم آقا این قبضه رو کجا باید بندازیم اون وقت؟ صندوق؟ ببریم بندازیم صندوق داره بزرگاشو جدا کن بدیم نه بابا بزرگا رو بندازیم اینجا بزرگه رو بندازم ببین این عدد یادت باشه چشم تو بله پیام بده عدد 2 رو به شماره پیام بده نه بزرگا رو آقا خیلی مهم نگه داشتی دیگه به اینم نگه موتور تهران خیلی انا خیلی گو کنیم خانم سلام عرض کردیم دوست دختر خب ما یه کار میتونیم بکنیم قبل از اینکه راه بیافتیم یه سیگار بکش
چی؟ پایم با اون دست باید بزنی. آفرین. دست چپم بریم. آقایون پلیس خسته نباشید. خسته نباشید. دمتون گرم خدایی. شما از جزو پلیسای باحالین دیگه. عزیز. با عزتون. خداحافظ. خداحافظ. تیم امنیت. من باید یه اجازه بگیرم ببینم حاضری یا نه. سلامتی همه پلیسای خوب. سرعت نمیرن. خیلی مخلصی. آقا شوخی میکنم بوقع کی گیر کرده حالا. خب نوبتی هم باشه نوبت رقصای بابا کرمیه. موافق هستی؟ بیا بیاسن حالا قرش بده. حالا قرش بده. برم جلو. آها من نمیتونم. من چون سوار دارم نمیتونم پیاده‌شم به خاطر اونه. من اگر نه اول من میرفتم. فرشید جانم. من فرشید نیستم. موتور تو اینش رو امنیت داره میاد. امنیت داره میاد گیر بده. امنیت با ماست خیالت راحت. ولی خواهشاً دفعه بعد کلا رو بذار سرت. عشق منی دوستت دارم میگم. نوکرت دارم. بریم.
حسی از سرپرستات موتوره حلی درست من ندیدم بزنی حالا قرش بده من که شدم